مانده کوچکشی آمدی بخیر باشی آمدی خیلی مانده کوچکشی برو خوش خیلی خوراک اول کنی قلت اول کنی که ما بخی خسته و مانده شدیم دیگه دیگه نیشم تو بر کوزوشا نمیرسه ما خیلی چیزی رو نمیرسم نه اصلا کار میکنم کنین اصلا نویم است سرم است این سایت هم جنگلی های زیر شما جورو نکردیم خواجه مادر خیر کارک جور کنیم باز تو شکار جارو گم شده بیا باز کنی تو بگه اول که مشکل بخیم مانده شد جورو خیر قبول سایسته که مشکل نمشه حالی اینجا بشینیم خواه اونجا از خاطر عبید لالا خوب با ما بیادرم است که چقدر کارا نمیکردی حالی اینجا بیای اون خوب بیبیش هست اینجا بیای با خودم باز میکردن مرا میبرم میگه تو باز میبرایی که من چون فلان شده تو شده تو شده اما ننگ ناموس بیادرت است خدا باشم دیگه خیلی بخدا مگه من لازم میونه که نانو یک دون نانو را دارن امیرم گاهی دوست بگیرن گاهی یک کار میگه خدا است خدا من چی دوزی کردی من دوست بودم فردی یک چند موضوع رو میخوایم کدت گپ بزنم امیال ما کدت گپ میزنم با سوار روز نگویی که از گوشم تیر نکرده خب بگو اومدی پیسه رو هم گرفتین حق میراث هم خب بسیار با جنجال و با بسیار کارا امیم گرفته از پیش مادرم اینجا اومدین بسیار سختی خانه پیدا کردین آخرم خانه پیشکی پیدا کردین پیش زن کاکای زن مامای حالا آمدین از اون دو جنگ و جنجال خلاص شدین میخواین دمیجا جنگ و جنجال دوا بندازین باز این است پیچا سفید هم جنگ شدن ما خواهیم میدونی که خدا مادرم هم خدا مشتق نبود مادرم هم زن مامای تو بود یا هم زن مامای است این زن ماهی بسیار خوب زن هستن خیره آل اول فیلم است باز ما آخرش میبینیم که چه رقم است آیا خوب است یا بد است پیسه را گرفتیم دو دسته به آوردیم به دستش تسلیم کردیم سبا روزانمو پیسه تان خلاص میشه این خانه را گراو گرفته خودش این پیسه شما را تسلیم شد سبا روز کدام گپ میشه پیسه در دستتان نباشه باز همین پشت من نگیره که ما چون که پیسه بتی یا این رقم شد یا رقم شد حق میراث بود خلاص میشه چرا از تو پیسه بگیره اول یکی دوم دیگه باز ما چرا خانه بیگانه رو بریم بگیریم خیلی نمید زن مامایم بوده اینمی خانه رو به پای خود کرده بود اون بیادرش بود قومش بود کی بود در خارج از اون اینمی خانه به نامش است اون یک سنوری خودش میشه اینی سنوری رو از خوبیش بر ما داد کجای اشتباه است هنوز ما اومدیم من امروز زن کوکایم یک جایش دیم هنوز خوب خب در پیری و زایری شود چیز پیری و زایری چیز ناجوری بخیلی مادرم جورم کرده همیشه زن ششتم برم مانده هیچ تو کمر به باد گرفت خاک دست سر یکی دیگه مرزا میره یکی دیگه خبر میکنه چی شده زن مامان جان؟ آمدی بخیر بچه چی کردی زن بشوی؟ بده که دختر بشویه تو باید بشویه میشه نه میشویم خیر
اونجا منده باشی دم مالا شد خاطر طلاق من هیچ کار نکنم مرا دیگه صاحب پر درد مرا از میاه خوش کار کردن نمیتونم این تا دختر کم وقتا نفسون کار کرده برام نه نخیر مرد برابر مخنا جور نیستی از رقه چون کمک نه کمک میشه خخ میشه تا که جای بجای شنیم دیگه شکر دختره که هست شکری نمیکنه دختر دقیقا شنهی هست خیرت بعد از این خواه هستیم در یک آدیتون بگو کارترم میتونم خیلی شکر دستر دختر نازم صدقی تن شا بل زن مامای خود ما گفت کنم یک چند پیک پیشت هستم منمو را بطی کن برو خدمت سند مرد خونه میشتم خواهمیمشون جدا شد نی دیگه جمعه ما زندگی میکن چند سال شده اینا دیگه زیاد شد از وقتی که همراه ما بودن شریکی دیگه جدا شدن رفتن و خود خانه گرفتن خود در فامیل مشکلات از مشکلات بود در خانه شریکی خود میفهمی که چقدر مشکل پیش میه او هم که دیگه باز در یک خانه باشی خانه سابق ما خوب بود دولی بود جدا بودن رای دروازه از او جدا بود از ما جدا دیگه ایچه خب بخی یک جای بودیم دیگه هر دقیقه جنگ و دعوا خب مشکلات از دیگه باز مادر مامی میشونن گفته بود که برو باز زمین هم رفت و خود خانه پیدا کرد شکر رفت دیگه خلاص است نه تانوس خارسی نکرده روزو نامزاد از دیگه فعلا معلوم نیست دیگه هر وقت کنه شد بخیر دیگه بیاد شما خبر هستین باز بیاین بخیر دیگه امروز از شفخانه آمدم دیدم که همین خانه نیست دیگه تو خوش بودم به خاطر خانم که یک ذره جگر خون میشم خب بازم به خاطر همین زیاد خوش شدم به خدا که رفتن گفتم پدر چیز یک موضوع یاد کنم قرار نشی حالا نگود که هیره سعی کن نه بچه چه گفتم همی معامله خوشی در چه وقتا جمع کنی بیتر نیست و گپ خوب است بچه ما کوشش همی دارم به خاطر از اینکه هر قدر که دیر بانم باز یک گپ پیدا میشه یکان کشمکش ها یکان گپ ها پیدا میشه در مابین واقعا حالا خبر داری بچه که من رفتم کتشان گپ زدم کل گپ حل کردم گفت شما آماده باشین هر وقت که آماده هستین از وقت دفعه تو کدام مشکل ندارن نه خال با سکرون پر مشکلات نماز شد بخیر جای بجای شدن خانه پیدا کردن کدام مشکل دیگه من نمونده وقتی که ما شما میفهمیم وقتی یک گستاخی میشه نه یک دوست نیست دشمن داریم کلی دیگه هم سلبین از باش خبر یک جنجال در فامیل از ایجاد میشه که مسائل کنیم دیگه روز وقت کم گیرید کنم کاش که اگه فهمیدم گیریم بیایی سعی که توی خدا زده خدا شرمانده دیگه قرآن زده خب کاش کالیه نمیده یک مرض بگیره یک مرض کاش یک مرض میگیره مرض هم نمیره کاش یک درد بدرمان میگرفت که تو آی خدا چوری تو میکنه این ولی تمام کاراش خلاص شد یعنی کارش پس مانده بود دیگه دیگه مرسل تو چیز بده چیز چرا بیدی؟ نه بیتر بسا چون بخیر پایم درد میکنم خواهی چیز که ده نشم تو یک دلیل خواهی دیگه لایه درد نمید چی بگویم مرسل نگم بخیر از است که نمی اصافم خراب شده
بخیر سر خود از دو مشکل چی بگویم ظاهر داریم پیسه منو پیش شمانه تا هر روزی که برآمدیم اونم میگم زن ما جان مرا پیسه مرا بدی من مبرم از این خوب است که نفر بگم تو خو میگه ما گراو گرفتیم که هم گراو گرفتین هم کرا پیسه گراو برش دارین ما 1000 برش کرا میتم اینو بخیر میشه پراکو اون رقم بازی شما رو میخوره این زن کاکا با سوار است که پیسه خلاص شد با از اینجا برآمدین باز امیر میگه که بده پیسه باز اون وقت رقم میرسه از کجا میکنی نه میگه این زن کاکا هم که بسیار زن مومن که بسیار آدم شریف است از زنان نیست هر وقت که اول خنم ابراهیم سعیش باز من میبینم خیلی تماشا میکنم گوش ما آرام شد اینجا نه جنگ است نه جدل است نه آرزوست نه سلما خود ما هستیم زندگی ما رو میفهمیم آرزو سلما دشمنتان بود به نظر نه خیر نبود خب خیره این گپ ما از خاطر از گوش تیر میکنم که سبا روز باز سرگردن من اندازی یک گپ اینا رو دوم گپش اینمی عبید لالاکس نواسیش است اینمی گوش گپ ما گوشو که خلاص شد چی میگم نواسیش هست اینمی جا رفت آمد میکنه پیش بیبی خود میایه سبا روز جان ما تومت نکنین که شما در بیرون بودین سرلوچ بودین پایلوچ بودین بات کنه که چه بره چیکار است اینجا من نامزد تو گرفتی اما گرا او گرفته از خاطر نمید خارجی کلاشمک و از پیش مادر جدا شدم در بین یک دولت گذران ما نمیشد این فهم چرا مقدم بسنم بکار چرا هر دارم گر زدنش یادمه یا من دست خود گردنم موندم به این روزی خود بسیار دم زدنشی بیکره بودی دختر هر چون میرفتم مادر جان میگو چرا این دختر که در نظرم خود شیرین کرده بود دخترم چرا وقتا خود قیقت من محبت میکردی بچیم چرا که آدم میکردی بچیم او خدای چرا سرم دوره کردم مادر؟ مادر چی شد؟ مادر چی شده؟ مادر سلما خدا چی شد؟ مادر چی شد؟ بخیر مادر خیلی بچه الو بچه الو بچه بانم چند دقیقه بانم بچه مادر بخیر ها بچه زور نمیرسه باش سال صدا کنم ها بچه مرا بانم دیگه دلم خراب است سلام که تو مادر من چی شده؟ نمیفهم یک دقیقه سنم من زنگ میزنم چی؟ آرزو؟ دستم خودم مادر زوم کرده چی؟ نمیفهم آرزو اینجا اومدم که دلم افتاده مادر بود الو بچه مادر جان صدقه شب او بچه آرزو بخی مادر جان من سلما مادر کورچو مادر تو چی شده؟ مادر گفتم تشویش نکن مادر خودت چی حالت رسوندی؟ صدقه چرا چی شد بخی مادر جان مادر سلما بیا آرزو بیا تو بلندش کن از اون طرف شدیم از این طرف من کم تارم مادر خیر مادر جون داری تو شک خدا پرته بیا بریم داخل اتاق خدا پرت کسی بیا سلما بیا مادر زرم داوری همینجا بانه مادر همینجا بانه من خراب بود همینجا بانه من میخوایی مادر جان نکو تشویش خودت چی حالت رسوندی من پیش تو اومدم که باش مکتی ها تا یک گپ زن مشوره کنم تو جگم پیسه موندی چی مشوره؟ حالا این بچه اجمالا میگم این فردین خو میفهمی خودت میکنه بله بیکار از کارمار نمیکنه بلکه موشد گفته بشینیم گوشت موشده بخدا اینه اون مجمل خمبخت صبح تا بیگاه کار میکنه ازامت میکشه بیادر کلان است این سعدیش امروز با سفید میشه تا باز زن نگفتیم بچه امون دختره کس و نامش چی بود بچه؟ عدیه امون دختر زیاد خوش آمد دختره خوب آمد مش مملکه برش میگیم بیچند
چند دفعه خواستگاری خود رفتیم ممکن کوچ کشی طرف شد کلک ما تو پاشان شدیم گفتم اینم دختره که بریم برش بگیریم بر اجمل بگیریم تو 20000 خیر باشه تا که اجمل ماشای خود بگیره بریم هم دختره که شیرینی یک استخون چطور تا که خواستگاری بی دختر مردم هم دلتی کوره نیست در دو کچاره چند دفعه خواستگار رفتیم خب مردم از 100 دفعه میره مردم 50 دفعه میره بعد دفعه سیال که باشه میگه سیال گرفتنش سخت است نگاه کردنش آسان کم سیال گرفتنش آسان است باز نگاه کردنش مشکل است سخت است از او که آلبان توی پیسر 20000 بتی که من سند جور کنم جان پدر ما هم در می راضی هستم که بخیر شما معامله حال دیدی که اونو دیگه که ما وعده کرد امروز صبح پیسه را اونو هم قصدار اونو خودت معلوم است یعنی چند روز شد که مرا امروز صبح گفته میره اونو ما پیسه را بیاره یک چیز تو هم بچه بگه هست پرتو در میدان پرتو که بخیر همی آجل بخیر معامله خاص دست مخبر قصدارات نیست برای قرار شکر هست نه شکر کنم بچه نه من خاطر گفتم اگه چیز در پیشت هست اونو مورد بیاره میدان پرتو بیادر میمونداریم آه چرا میخواه خدا کسر تو نوقت شما به میروز کلام کردین که قل میگه آدم درخت میشنه که سمرش بخوره میگه در روزا که خودم نکنم که میکنه باز توست که جو کنی پره یک عمر بر مزامت کشیدی شب و روزا نفهمیدی دیگه باز آل دیگه نوبت ما زنده باش جان پدر شکر کنم تو با در کسی جان پدر اونم مردکان بیخی پیسه را گفت وعده صدقی کرد که ما پیسه رو بخیر دینی هفته میتم اونم پیسه رو بگیرم یک چیز بگم تو کتش کو بخیر معامله تا میوردم بیاد خوب میشه بخاطر که اگه اینا باز خود ناخواسته کدام گپ یک چیز جنجال دیگه بکشن پدر باز مجبور باز در سر چم یک سر دیگه سر خدا بکشن دیگه نه بیا پناه با خدا ان شاء الله مترش میکنیم تو چرت تا رای نزن چرت نزن نه نمیزن پدر توکل به خدا ما بریم از دست خدا تازه بدون تا رقم او گم شده بخی برو چیم برو بیا پناه به خدا میشه ان شاء الله مشکل روزه است میکنیم خب پسر از روزو شب کاش که هیچ وقت در زندگی ما در خانه ما نمیام چرا میچسکار دیده چرا نمیدونی چرا میفهمی چی کار کرد؟ نه میفهمی ولی خانه را که چطور میکنم او امی خود از خانه جواب دادم میشم رایشان بود نیده او خانه که رفته برای او باید زنگ دیده که بیا اینجا خانه داماد خانه ما بشی اینا سعی که مامان چقدر مالا اینجا بنات میکرد نگاه میکرد کل ما اینجا دزر یک ساعت زندگی میکرد ولی اون خیلی سعی که تو باید میگه بیاین اینجا در خانه ما زندگی خوش تو مشکل داره دیگه نوزه چه بلبوره مشکل نداره؟ نه مشکل نداره چیز کار داره چرا به اینه که خدا این نکنه تو از دل ما چی خبر داری سو سر ما قیامت میشه که رو باید دوجه برو نوزه چه دیگه بیت میشه نوزادش باشه دیگه نباید برم چرا اینه اینا باز از پیش ما دور میشه دیگه نمیشه که ما مجبور خود ما بره نمیشه که ما باید بریم که خیلی ما بخواهیم خسور که میدونم باید بدونم چه دیگه کاتی نقپای کاتی بوینای خود کل دالیز خراب کرده بود خودم خاطر مجدا شدم گفتم باش که بیایم میسو کو هم راه خدا بفهم من راه خدا بفهم اگه نه من خود جدا نمیشدم از مادر چون خیلی از خاطر از اونم مجدا شدم خودی آل فکر میکنی این فکر میکنی بیبیش نیست بیبی خود نمیایم نه بعد کنه بیاید اون نامزادش بره پیش نامزاد خود برای خانه هم خوشی برو امیگا با زن کاکایم برسان که برای چی میگه باز میگم زن مامای ما میگم تشناب دارن دستشوی دارن اونو طرف اولیس ها اگر یک کدام ما اونجا میریم یا خانه از میمان میای یا کس میای یا گپ بندازی باز اون وقت در پای گردن خودت است گلاس چای در میروید کش کنم که باز بفهمی در بگیری کت از این گپای گفتم بعد کرد دیگه نمیای یک خلاص دی خانه دیگه طرفداری از اون نکنی که باز در ترموز چای سر چپا نکنم همیاله هیچ گپ نمیکنی دارین که شما کلاگی رو بسازم دیگه از او طرفداری نکنی بر ما بعد کنه که اینجا بیاغونه برات نامزد بازی خودم میکنه هر جور میکنه برات خانه خوشیم بره نامشون دیگه پیش من نگیری فردین ما این گپ به خاطر ازی زدم که سبا روز از گوش ما نکشین که شما این رقم کردین یا رقم میکشم اول خامده نمیتونه که باز بیا باز پایتا میدم میکنم در یاولی ببینم تا پای مت چرا میده من نگفتم از من نگفتم شما دختر مردم زن میگیرین که دست پایش بشکنین ها اینو بخیر
که شما هیچ گزارش شدن بسیار مشکل. ما آمدم در اولی که یک ذره گوش مارم شد باز 24 ساعت طرفداری از لشمک هم میکنی بر من. بعد کنه که بیاد اینجا. بیش از زنگ بزن از پیش تلفن خبر شد بگیره دیگه نه اینجا. باز او قزمان میترسه که مرا بیونه غار میپاله. بفهمم که من اینجا کوچ آمدیم دیگه پیش بی خودم نمیه خلاص. که دل باسون خانه بیغم شوه بعد از او باز اجمل جان که کار کردم پیسایش را جمع کن باز میریم من پای خدا پیش میکنم بعد خواستگار میرم تا که اجمل کار کنه پیسایش جمع کن پیسایش کجا جمع میشه در خانه خرج خانه میشه این ما 1000 پام گره خانه تو سر ماماندی او فردین داده نمیتونه خب مجبور است که اجمل اون 1000 بده این بلاو خرانی سو خو میخریم فکر که بلاو از او میخریم او نداره اینجا دوم دیگه بلا بخ میکرد من نمیکنی از کجا میشه ماشه اجمل میره دوم میشه پشتای خود میره میمونه انداز کو پس انداز کو کم چرا پس انداز که تو خماش هم نداره خرچ خوراکی دوای من کجا میشه لازم تا آخرم توش کم بودی اینی می در یافتی در آفی زده خود یک 5 یافتی 5 آفی زده خود از دورتا فکر کو صدقه نگفتیم تا صدقه نصیحت نکردیم که دورتا فکر کو روز پس داری جوری داری ناجوری داری نه اینی میان اگه من پیسه داشته باشم میرم غرق جان خودم میخورم که نفس تا مونده بالا حالا خمول یک ماه صحیح باشه که من یک پنج پیش پسنداز کنم وقتی که اون ماش چندن ماشه نباشه من چی از رو پسنداز کنم در کجا بانم چی کنم چی میشه خرچ خانه کار دارم خودم ناجورسیم بعد تمام نقصای دوا کار دارم دیگه من خیلی چی خوردیم زاره خوردیم چی خوردیم که بس روز از همه چشم کنم حداقل با ما خو فکر کو امریکا و لندن نرفته 20 قراسه هر وقت دخ شدی میتونی که بری مادر صدقه چه مادر ما خیلی چی شویم ما رو جگر خون میکنی که خود نکو گریان نکو کاش که خارج میرم لیکی پیش حمید میبود پیش حمید نمیبود پیش ما رو گشم نمیبود بچه مادر دو تانه دختر دگام داری ما سلمون چی کنیم که تو رو دی حالت میبینیم رنج میبریم جگر خون میشه شکر برای شما هستی مادر جان لطفا مادر جان بخیر سلامت بیاد باز بست پای کچ نکنم مادر نمیارم بانه سلمون چی کنیم مادر خیلی گناه ما چیز دی کار دخترم مادر خودش کرد هر کار کرد خودش کرد امیر هم میگم نه کاش که یک درد به درمان بکنه روز رو دور جان تو چیز مشکل داره نه نان خورده نه آب خورده خیلی سوخت جانش از چرا درمونی خیلی زود دور جان بندیخ داره زهل چیز چرا این کار مرسل او این خیلی مرسل چرا شکل زهل دعا کن باید نره آمون جان خب ولی ما که دعا کنیم نمیشه دیگه چیز کاش که خودم چپه نکنم نرم خونه چپه نکنم حالا به دیگه رو چپه باید کنه دیگه جورش مونه هر اپسید جورش جای دمیده باید خیلی مرسل برو تو بینه خیلی مرسل تو که میخوام یک من دجا برم چی رقم برم بینه خیلی بینه حال تو خب بزرگ فی ندادی شد کارگرد کاش که خودم قیق داره و شیر رو بیدار میبودم در تقیبش میبودم دختر ما یک کار میکردم از ما نجات میدادم مادر اون اموجا شوهرش هست کتش فامیل شوهرش هست خب زندگی شخصی خدا دارن دیگه خیلی ما شما چی زندگی شخصی یگانه ما حالا امو دختر قبول داره امو زندگی ده خیلی ما شما چرا مداخله کنیم 40 دفعه دمروی محمد بود زندگی ما مداخله نکو بچه مال اولاد مسیده قوی بود که نمیفهم نکو مادر جان دیگر خونی وضعیت مادر جان ما میفهمم که میفهمی خب امو دختر راضی از امو حالت خود راضیه خدای نکنه خیلی ما شما چی گفتم مداخله کنیم مادر جان خدای
نکرده تو رو چی شب باز ما چطور کنی؟ دخترم این اینجا هر وقت میامد مرا بغل میکرد مادر جان ابروی ماچ میکرد هر دقیقه دادم چشم میام و کارش بچیم مادر خیر جگر خونی نکو دیگه. خواهد پشیمانی چی سود داره مادر چی؟ مادر جان حال خانهش خود زیاد دور نیست خب 20 دقیقه راست اگه میگه بیا کمیال دم موتر بشم ببرم اگه زیاد پیشش جق میاری میری؟ خیلی تا روزی که اینجا بود خب همیشه اما تو گریان همیشه میکردی که علی برا حالا که رفته بازم گریان میکنی. بچه اینجا بود دلم جمع بود پیش رویم بود هیچ خاص خاطر شما چیزی گفتن نمیدانستم کرده خواهی چیز چرا پشت ما آوردینش مادر ما کجا میخواستم مادر ما خوار خدا نگفتیم ما امیمشو نگفتیم خوار ما جای داشت در خانه ما حق داشت از خاطر گاشتن ناسناد می بود حالا از خاطر هم شور بی غیرت شما تو از خاطر خوارد خب ما رو هر قدر که دوزی میکردن هرچی میکردن قبول کرده بودم سر خودم فشار آورده بودم که باش دخترم پیشم باشه مادر جان من دیگه چطور کنم خدا بگی مادر جان نکم آبو چی کنم آخر مادر هستم مادر جان نکم آبو مادر صدقه چم دیگر خونی نکو اگه میگه بریم هم یالا بریم یک دفعه ببینیش پس بیا دلت جمع شو آرام شو بخواهیمش بیا اینجا بچه یک روز من برم پیشش یک روز بخوایم اینجا آخرم آینده دختر مرا او کرد بچه آینده من دخترم چی خواهد مادر با آینده ما فکر نمیکنی با ما و سلما فکر نمیکنی مادر جان خیلی صبر و زمین دختر میرارسی میکنه خیلی باز چی تو میکنی باز هم تو گریانی ها میکنی خود دختر است یک روز خود میره پشت بخت خود میره حالا روزو بره باز ما تو بشینیم هم تو گریه کنیم اوه بچه میفهم همه کی کپا میفهم اما دلت چه قسم کنه البته این پدر نالت دله مادر خیر صدقه چم به خاطر ما اولو هم یک دختر دست مام گپ ما رو قبول کرده قد بیا بخیر مادر جان که بریم چی اینجا خدا نوک می خدا در کار مصروف میکنی مادر نکو کار ما آرزو خیلی به خاطر چیستی من تو میشه وضعیت باز خراب میشه بخیر دیگر خونی مطالعه شکره بیا مادر جان برو میفهمی کارو نه کوچ آوردیم یک ذره کل جای گتواتی سے جمع کردم میریم به یک هفته دو هفته جان مبارم جمع نمیشه کل لالا بالا گردن دختر موندی کل کارمو بکنه تو قرار سردرد سیه همه جان نماندیم خب من خودش گفته که برو یک چند دقیقه بنداز سر درد میکنه خالد قصد مینالی پیشش دیگه مجبور میشه میگه خیلی پیش گوش میگه خیلی زیاد پر نک برو خلکو دیگه یکی حال تناسورت هم هستن بسیار هم ندارن مربوطی امروی ما زندگی که باز یه پس که چور زدم فکر کردم گفتم اگه برم خیش قم چی میگه قمتای چی میخواد بره خانه داماد شد تو چی نظر داری اما؟ نه من نداری اینجا برات بیتیم بچه این روغن از ما بگیریم کل زن مامای خود من روغن از کجا کنم نداری؟ نه بچه های مثل میره کمایی میکنه به من میاره شوی مثل که به من کمایی میکنه میاره کی میاره بر میدار دختر داره بره به من کمایی کنه بیاره حالا با اجمالم خانه نیست من گفتم تا دکان برو قرض کن خیلی از پیش زن مامی مکم میگه خب بچیم نامزاد خوب می دگه باید نامزادی خوب میشه ایده ای مانا نیست که نامزاد خود آدم جمع کنه دعوا کنه بچیم زندگی تو نموز بازو باید چقدر یک فامیل رسیده و فامیل خوب بچه خوب حالا مادر جان درونش مرا کشته بیرون شما را باز مادر کنی چیز گفتم خدا روز از بگفته باشه من فکر نمیکردم این گپای خودت بزنه هیچ وقت دختر خاله هستی من درک نکنی خیلی من پیشکی برم برو گناه داره که داره دیگه من گناهش ما گردن خود میگم تو فقط امرایم بری خب چون گناه نشنید سر از ما گفتم گناهش در گردن من خیرم گناه رو ما در گردن خود میگم فقط دو باید اونم منجا نروم